بیا ناصر. بله. آقا مجازی فیلم بگیری؟ آقا هماهنگ کردم. با کی هماهنگ کردی؟ با اون آقا. اون آقا. بچه‌ها بیاید گفتم کمک کنید. وایسی که چپ بیاد اینجا رو میزنن. رامز چپ بیاد اینجا رو میزنن. آقا چیا؟ جانم آقای زین ببین الان با عدیل اسپری تصویر میدم من الان توی محله سریع